من امروز میخوام توی این ویدیو براتون یه سری از بزرگترین و معروف ترین اثرهای هنری دنیا رو که هر کدوم از این نقاشا یه سری رازای خیلی مخفی و توشون جا دادن و تعریف کنم و با هم دیگه ببینیم هر کدومشون چه حرفایی پشتشون دارن. به نظر من هنری دنیای بدون حد و مرز و بی‌انتهاییه. یه عالمه از نقاشای بزرگ وجود دارن که سعی کردن یه عالمه حرف و رمز و حرفای دلشون رو توی دل نقاشیاشون جا بدن. توی این ویدیو میخوام خیلی چیزای عجیب و جالبی رو تعریف کنم. یه عالمه داستانای عجیب غریب پشت بزرگترین اثرهای نقاشی معروف دنیا قایم شده که تک تکشون برای خودش که داستان خیلی بزرگ و عجیبی داره. پس بریم که دونه دونه اینا رو با هم دیگه ببینیم. سلام، من کارینا. اینجا رمزتازه. به رمزتاز خوش اومدی. امروز قراره با هم دیگه چند تا اثر نقاشی خیلی خیلی معروف که مطمئنم رمز و رازهای پشتش رو تا الان نمیدونستین و دونه دونه با هم دیگه ببینیم. اولین نقاشی که میخوام براتون تعریفش کنم نقاشی تداوم حافظه اثر سالوادور دالیه. نقاش بزرگ که فکر کنم هممون میشناسیمش. سالوادور دالی نقاش سبک سورئالیسمه که قرن 20 توی اسپانیا به دنیا اومده. سالوادور دالی به خاطر سیبیلای خیلی بامزه و عجیب غریبی که داشته معروف بوده. خودش هم کلا آدم خیلی عجیب غریبی بوده. مثلا اینکه حیوان خونگیش یه دونه مورچه خار خیلی بزرگ بوده که همه جا هم با خودش میبردتش. به مورچه خاره قلاده میبسته میبرده این ور اون ور. فضای نقاشیاش کلا خیلی عجیب غریبه. مثلا اینکه از نقاشیاش که خیلی معروفه اون ساعت‌های آب شده‌ایه که از نقاشیش کشیده و یه فضای خیلی سورئال عجیب غریبی داره. برای همه سواله که این ایده چجوری به ذهن سالوادور دالی رسیده. اون موقع نه هوش مصنوعی بوده، نه مثلا طراحی سه‌بعدی و عجیب غریب نرم افزاری بوده. چجوری واقعا اینا رو تصور می‌کرده و کشیده؟ همه اینجوری بودن که اینا استعاره از چیز خاصیه، حرف خاصی رو میخواد بزنه. واقعا اینا رو چجوری کشیده؟ چرا واقعا راه سخت میریم؟ میدونین چی بوده قضیهش؟ وقتی سالوادور دالی داشته یه روز یه پنیر کمنبر میخورده، این حالت شل بودن پنیره این احساس رو بهش داده و این ایده به فکرش رسیده که ساعت‌ها رو اینجوری بکشه. یعنی یکی از بزرگترین اثرهای هنری جهان و یکی از عجیبترین اثرهای هنری جهان فقط ناهارش بوده یا اون پنیر بوده که داشته میخورده. الان میتونم یه دونه اثر هنری بهتون تقدیم کنم که ببینید اینم اثر هنری من. نقاشی بعدی در مورد نقاشیه که توی کلیسای سیستین کشیده شده و یه سورپرایزای خیلی عجیب غریبی داره. کلا مذهب توی یه دوره‌ای یا توی خیلی از دوره‌ها روی اثرهای هنری و نقاشی‌ها تاثیر گذاشته بوده. کلیسای سیستین هم جزو همین قضیه حساب میشه. بین سالهای 1508 تا 1512 پاپ جولیوس سوم از میکلانژ میخواد که بیاد روی سقف‌های کلیسا نقاشی کنه. پاپ و میکلانژ خیلی همدیگر رو نمیشناختن، فقط پاپ میدونسته که این نقاش خوب و معروفیه توی اون زمان و ازش خواسته بوده که بیاد و مثلا کلیسا رو براشون نقاشی کنه. میکلانژ یه عالمه چیزای خیلی خاص و عجیب غریبی توی نقاشیاش توی کلیسای سیستین قایم کرده. مثلا یه پوشش صورتی رنگی و توی نقاشی خلقت آفرینش میکلانژ میبینیم که دور اون خدایی که نقاشی کرده وجود داره که این چیز صورتی یه جورایی شبیه مغز انسانه. یا مثلا یکی دیگه از نقاشی‌هایی که توی کلیسای سیستین کشیده بوده اسمش جدایی نور از تاریکیه که اون خدایی که اونجا نقاشی کرده اون حالتی که وسط سینه‌اش وجود داره یه چیزی مثل تقاطع نخاع با مغزه. و اگه بیشتر به جزئیات اون نقاشی دقت کنیم اعضای بدن بیشتری رو توی نقاشی می‌بینیم. مثلا دستگاه تلنسلی زنها رو توی یه قسمتی از نقاشی خیلی شبیه نقاشی کرده یا یه قسمت دیگه شبیه کلیه انسانه. جالبیش اینه که این استاد بزرگ نقاشی توی آناتومی بدن انسان خیلی مهارت داشته. دلیلش همین بوده که وقتی که خیلی جوان بوده توی قبرستون کلیسا کار میکرده و اینکه میدونه بدن آدم اعضاش چجوریه و دقیق اونا رو مثلا داره میکشه یا بررسی میکنه، میتونه دلیلش این باشه. احتمالاً نمیدونم اونجا مثلا حالا یه کارایی میکردن یا شاید تشریح جنازه‌ای میکردن که این اونا رو از نزدیک دیده بوده و داشته یه چیزی طراحی میکرده که واقعا شبیه اعضای بدن انسان بوده. میکلانژ با اینکه داشت یه هنر خیلی بزرگ رو توی کلیسای سیستین اجرا میکرد و اون نقاشی‌ها رو میکشید، بیخ گوش پاپ
داشت اعتقادهای مذهبی خودش هم توی اون نقاشی‌ها می‌کشید. توی سال 1536 یه سری از این نقاشی‌ها که انجام شده بود، دوباره کلیسا میکلانژ رو دعوت کرد که بیاد و یه سری نقاشی دیگه توی کلیسا بکشه. ولی بیاجیو مارتینلی با نقاشیایی که میکلانژ توی سری قبلی توی کلیسای سیستین کشیده بود خیلی مشکل داشت. میگفت که اینا چیه که این کشیده؟ چرا باید بدن لخت آدمو تو کلیسا باشه؟ این نقاشی اصلا مناسب جای مذهبی نیست و همش داشت راجع به این چیزا حرف میزد. یکی نیست بهش بگی به تو چه؟ همش میگفتش که این چیزایی که اینجا کشیده باعث شده اینجا شبیه حموم عمومی بشه، اینجا دیگه شبیه کلیسا نیست، اصلا چرا میخواین دوباره اینو بیارین که اینجا نقاشی کنه و از این حرفا. ولی کلیسا دیگه میکلانژ رو برای این کار دعوت کرده بود. میکلانژ هم که این حرفا رو شنیده بود یه کار خیلی باحال کرد. اون توی نقاشی‌ها چهره بیاژیو رو شکل هاتموس یا هیدس، خدای آندرورلد، به صورت شیطانی کشید. بعدم صورت شبیه اون بود، خودش شبیه شیطان دنیای آندرورلد بود. گوشاشو دراز کرده بود مثل خر. یه دونه مارم کشیده بود که دور بدنش چرخیده، داره یه جاییشو نیش میزنه و گاز میگیره. بیاژیو هم که اینو دید دوید رفت پیش پاپ پاول که اون موقع توی اون کلیسا بود چغالی کنه، چون که پاپ جولیوس سوم چند سال پیش فوت کرده بود. این پاپ اینجوری بودش که اوکی باشه، من صلاحیت اینو ندارم در مورد جهنم نظر بدم. اونم رسما مسخرش کرد، هیچ کاری هم نکرد. یعنی رسما با میکلانژ دوتایی بیاژیو رو مسخره کردن. به نظرم بهتره هیچ وقت جلوی یه هنرمند به اثر هنرش توهین نکنید، چون که هنرمند قدرت اینو داره که یه همچین کاری انجام بده. نقاشی بعدی مونالیزای عزیزمه. فکر کنم همه دیگه میدونیم که مونالیزا چیه، چه شکلیه. یکی از بزرگترین اثرهای داوینچیه و شاید خیلیاتون هم رفته باشین توی پاریس و اصل مونالیزا رو توی موزه لوور دیده باشین. ولی اگه بهتون بگم که این مونالیزا قیافه اصلی مونالیزای واقعی نیست، چی؟ این واقعیشه. وقتی که لئوناردو داوینچی نقاشی رو کشیده، همون موقع یکی از شاگرداش توی اون کلاس و ورکشاپ هایی که داشت دقیقاً نقاشی عین مونالیزا کشیدن. توی همون ورکشاپ، همون لوکیشن و دقیقاً همون نقاشی. این نقاشی که وجود داره خیلی ترک خورده، وارنیشاش و رنگاش خیلی قدیمی شده که این باعث میشه قیافه مونا رو یه ذره متفاوت تر ببینیم، یه ذره سن بالاتر ببینیم. ولی اون یکی رو توی سال 2012 تمیز و براقش کردن و کاملا با چیزی که داریم اینجا میبینیم فرق کرده. اما الان دوتا مونا عین هم داریم. واقعا چجوری میتونیم بفهمیم این واقعیه یا این یکی واقعیه؟ مهندس پاسکال کوته فکر میکنه که دقیقاً میتونه برعکس این باشه. اون فکر میکنه که این یکی مونالیزای اصلیه. اون یه تستی روی این نقاشی ها انجام داده به اسم Layer Amplification Method که اون یه نور مستقیمی و با یه دستگاهایی به نقاشی ها میتابونه. بعد دوربین اون بازتاب نور رو اندازه‌گیری میکنه و میتونه لایه‌های زیری اون نقاشی هم به همون نشون بده. به خاطر همین ما میتونیم اون اتفاقایی که قبلا افتاده رو بازسازی کنیم برای خودمون. انگار که تصور کنیم مثل لایه های یه پیاز، هر لایه رو میتونیم فاصله و اندازه‌ش رو بررسی کنیم. بعد از این کاری که این آقا انجام داد، ما فهمیدیم که مونالیزا یه دونه مونای دیگه زیرش داره. ولی چجوری باید بفهمیم که کدوم مونالیزای واقعیه؟ البته الان هم هنوز همین اثری که توی موزه هست و مونالیزای واقعی میدونیم، ولی کلا هم این که اگه یه نقاشی دیگه زیرش باشه، مخصوصا توی کارهای رنگ روغن، خیلی چیز عجیب غریبی نیست. ممکنه مثلا یه نقاشی سفارشی گرفته باشه، بعد سفارشش مثلا ادیت خورده باشه، دوباره یه جاییشو تغییر داده باشه یا روی اون یه چیز دیگه کشیده باشه. بخاطر همین این خیلی اتفاق میفته. ولی خب این بررسیایی که شده بود، این اسکنی که این نقاشی‌ها انجام شده بود، باعث شده بود که خب یه چیزایی ما بتونیم ببینیم که با چشم عادی قابل دیدن نیست و ما نمی‌دونیم که اون زیر چه خبره. با تمام این بررسی و اسکنایی که کرده بودن، فهمیده بودن توی چشمای مونالیزا یه چیزایی هستش که فقط چشماش نیست. توی چشم راست مونالیزا حرف S، توی چشم چپش حرف L رو پیدا کرده بودن. و انگار که این میتونه یه هویت برای اون مدلمون باشه که ازش این نقاشی رو کشیدن. مدل این نقاشی لیزا گاردین
همسر یه تاجر خیلی معروف پارچه بوده توی اون زمان. وینچتی یه آدم دیگه که راجع به این نظر داده، میگه که این نشونه یه زن پرقدرت توی وینچستر داینستیه که میلانو اداره میکرده و داوینچی اون موقع اونجا زندگی میکرده و میگه اون الی که توی چشمشه به خاطر اسم لئوناردو، اون اسم خودش اونجا نوشته. ولی وینچتی هیچ دلیلی برای این حرف نداره، فقط نظرشه. خودش هم هیچ وقت نقاشی‌ها رو بررسی نکرده. از بررسی آدمای دیگه داره این نظر رو میده. نقاشی بعدی نقاشی The Last Supper یا شام آخر معروفه. شما بدترین دوران تحصیلیتون چی بوده؟ به چه درسی علاقه نداشتی؟ اینجا میخوام بگم که داوینچی خیلی به ریاضی علاقه داشته، خیلی ریاضی رو دوست داشته و برعکس خیلی از ماها اونقدی عاشق ریاضی بوده که میتونسته ریاضی رو نقاشی کنه. اینجا رو ببینین، این نقاشی شام آخره که داره داستان آخرین وعده دیدار عیسی مسیح با یاراشو برامون به تصویر میکشه. تمام این نقاشی میتونه توسط دنباله فیبوناچی تحلیل بشه. ببینید دنباله فیبوناچی یه مجموعه‌ایه که عدد بعدی مجموعه از جمع 2 تا عدد قبلیه. خب حالا این عددا رو یادتون باشه تا بهتون بگم این نقاشی چه ربطی به این عددا داره. توی نقاشی یه میز میبینیم که فیگور وسطیش عیسی مسیحه. 2 تا گروه توی اطراف مسیح وجود داره و یه شکل مثلث مانندی داره، نمادی از پدر، پسر، روح القدس. هر کدوم از این یارا هم به دسته‌های ستایی تقسیم میشن که با خود مسیح 5 تا گروه درست میکنه. 8 تا پنل روی دیوارهای کناریه و 13 تا فیگور توی کل نقاشی وجود داره. مطمئنم که خیلی چیزای دیگه هم توی این نقاشی میبینین. یعنی انقدر ازش اطلاعات و تفسیر میاد بیرون و واقعیه که اصلا خیلی عجیب غریبه. و واقعا اگه این نقاشی روی این هارمونی ریاضی کشیده نمیشد، احتمالاً این زیبایی که الان داره رو نداشت. سایلنت ریدینگ اسم نقاشی بعدیه که میخوام براتون تعریف کنم. گفتم بهتون که نقاشا ممکنه سفارش بگیرن، ادیت بزنن یا به هر دلیلی یه طرحی روی نقاشی خودشون تغییر بدن یا دوباره روش بکشن. ولی عجیب ترش وقتیه که یه آدم دیگه میاد روی نقاشی یه نقاش یه چیز دیگه میکشه. اینجا یه دختری رو میبینیم که داره یه نامه رو جلوی پنجره میخونه. این نقاشی اثر دوج یوهان ومیر، نقاش معروفه و عنوان نقاشی هم داره همین نقاشی رو توضیح میده. ولی یه چیز خیلی عجیب غریبی در مورد این نقاشی وجود داره. وقتی تو سال 2012 داشتن این نقاشی رو ترمیم میکردن، به یه چیز خیلی عجیب غریبی میرسن. نقاشی روش نقاشی شده بوده، ولی نه توسط اون نقاش، سالها بعد توسط یه آدم دیگه، وقتی که اصلا نقاش دیگه وجود نداشته. یه قسمتی روی نقاشی وجود داره که یه طرح مثل کیوپید یا یه بچه فرشته بالداری توی نقاشی معلومه و عجیبیش اینه که یکی این نقاشی رو کاور کرده، کلاً اون تیکه دیوار رو سفید کرده، تبدیلش کرده به دیوار و این اتفاق هم دهه‌ها بعد از مرگ خود نقاش افتاده و الان نقاشی ترمیم شده، طرح اصلیش هم داره خیلی خوب ازش نگهداری میشه. نقاشی بعدی یکی از اثرای هنریک ون آنتونسنه که تو سال 1641 این نقاشی رو کشیده. اسم نقاشیش Scavenging Sands، یعنی یه چیزی در بین شنها. نقاشیش یه حس جالب و عجیبی به آدم میده، ولی چیز عجیب ترش اینه که این همه مردم دارن کجا میرن و دارن به چی توی این نقاشی نگاه میکنن. اگه بیشتر نگاه کنین احساس میکنین که یه فضای خیلی عجیب غریبی رو کشیده. انگار که اون آدما دارن به یه چیزی نگاه میکنن، یعنی دارن به هیچی نگاه میکنن و یه چیزی که ما نمیبینیمش ولی اونا میبیننش. توی سال 2014 این نقاشی رو میبرنش برای ترمیم. بعد که متوجه شده بودن یه چیزی زیر اونه، توی ترمیم لایه لایه اون رنگا و وارنیش قدیمی رو ور میدارن و متوجه میشن که یه مردی روی آب اونجا وایساده و همه اون آدما داشتن به اون مرده نگاه میکردن و اینجوری بود که انگار اون مرده اونجا معلقه. بعد همینجوری که داشتن ادامه میدادن و رنگا رو پاک میکردن، فهمیدن نه، اون مرده اونجا معلق نیست و اونجا یه دونه وال مرده قرار داشته و این مرده روی اون واله وایساده. همه این آدما دارن میرن به اون سمتی و دارن اونجا رو نگاه میکنن. یعنی همه این آدما دیوونه نبودن. نمیدونم چرا کی چه وقتی این نقاشی رو به این شکل و صورت درآورده و دلیلش از این کار چی بوده، ولی این سوال و این همه سال برای این همه آدم به وجود آورده بوده که اینا دارن کجا میرن و چی رو نگاه میکنن. مثلا انگار که این نقاشی رو کشیده، مثلا نقاشی رو تحویل داده، بعدن شاید یکی یه درخواست داده، سفارش روی نقاشی ثبت کرده، دادن یه آدم دیگه روی این نقاشی دوباره مثلا به خاطر درخواست و سفارش صاحب اون اثر که خریده بودتش نقاشی کشیده دوباره. و جالبترش اینه که هزاران هزار تا نقاشی توی دنیا وجود داره
ما نمیدونیم زیر تک تکشون چه خبره، واقعا اتفاق برای همشون افتاده، مثلا اینا فقط همون نقاشی هن. زیرشون چه خبر بوده، کسی روشون نقاشی کرده یا نکرده. نقاشی بعدی نقاشی استری نایت یا شب پرستاره وینسنت ون گوگه. این یکی از نقاشی‌های خیلی مورد علاقه منم هست. فکر کنم دیگه همه ون گوگو میشناسین. ولی نقاشی استری نایت جوری که ون گوگ آسمون رو توی شب نقاشی کرده خیلی نقاشی خاص و عجیب غریبیه. تو سال 1882 ون گوگ نقاشی رو کشیده و اون چرخش و پیچش خیلی خوشگل و عجیب ستاره ها رو اون شکلی نقاشی کرده. اون خطای سفیدی که لای این رنگای نقاشی استفاده کرده انگار واقعا ما داریم اون چرخش و اون حرکت رو توی نقاشیش میبینیم. حالا جالبترش رو بهتون بگم که توی علم یه چیزی وجود داره که ون گوگ اونو نقاشی کرده. اسم این چرخشایی که ما داریم میبینیم turbulent flow که یه چیز خیلی پیچیده است. پس بیایم براتون توضیح بدم. مثلا وقتی شما یه مایع رو میچکونین توی یه مایع دیگه، اون دوتا مایع برای چند ثانیه توی یه جهت موافق شروع میکنن به چرخیدن توی هم دیگه قبل از اینکه کاملا توی هم حل بشن. هر کدوم از این مایع پترن خودشونو به وجود میارن و به نظر میاد که این پترنا خیلی رندوم باشه، ولی اصلا رندوم نیست. این یه چیزیه که بهش میگن turbulent flow یا جریان متلاطم و دلیلش هم اینه که اجزای مایع با سرعت‌های مختلفی درون خود مایع حرکت میکنن و انگار که یه سری گرداب‌هایی رو ایجاد میکنن و یه شکل‌های دایره طوری رو ایجاد میکنن. دقیقاً مثل پترنایی که ون گوگ توی آسمون کشیده بود. اگه گرفتین چی میگم که بهتون تبریک میگم، چون این به نظر من خیلی چیز سختیه و عجیب ترین نکتهش اینه که دانشمندا 60 سال بعد از اینکه ون گوگ این نقاشی رو کشیده تازه turbulent flow رو کشف کردن و تا قبل از اون اصلا نمیدونستن جریان متلاطم چیه. یه چیزی که ما الانم مثلا درکش برامون انقدر سخته رو اون زمان هنوز قبل از اینکه اصلا کشف بشه ون گوگ خیلی خوشگل کشیده بوده. انقدر راحت چیزای طبیعت رو میکشیده، مفاهیم مختلف طبیعت رو درک میکرده و نقاشیشون میکرده و به نظر من خیلی آدم عجیب غریب و بزرگیه. تقریبا به آخر ویدیو داریم میرسیم، ولی من تا یه نقاشی خیلی قشنگ دیگه از ون گوگ عزیزمون بررسی نکنم جایی نمیرم. اسم این نقاشی کافه تراس ات نایت یا کافه تراس در شبه. این یکی از معروف ترین نقاشی های دنیاست. من خودم این نقاشی توی یکی از موزه های هنر دیترویت از نزدیک دیدم، واقعا بی‌نظیره و واقعا هرچی بیشتر بهش نگاه میکنین بیشتر نمیفهمین که اونجا چه خبره. توی تراس نقاشی ما اون گارسونی که سفید پوشیده با 12 نفر که اومدن چیزی بخورن احاطه شده. اینو قبلا هم شنیده بودیم. بله، دوباره داریم میرسیم به تابلوی شام آخر داوینچی. یکی از مشتریا داره سعی میکنه که بخزه و از نقاشی بیاد بیرون. توی بعضی از حرفایی که میزنن و بررسیایی که کردن میگن این یهوداست که داره میره به مسیح خیانت کنه و از سر میز بلند شده، یا حالا احتمالاً توی این موقعیت یکیه که داره از کافه فرار میکنه، نمیخواد پول کاپوچینوشو بده. خیلی از نقاشیای ون گوگ رفرنس های مذهبی داره. حتی نامه‌ای که ون گوگ به برادرش تیو مینوشته هم اینجوری بوده. زندگی ون گوگ و افکارش انگار یه جوریه که میخواد مذهب رو توی زندگیش و افکارش نگه داره. خیلی‌ها میگن اون چیزایی که توی نامه ها هم نوشته بوده داشته همینا رو میگفته و انگار این اعتقاداتش هم توی نقاشیش هم توی حرفاش یه جورایی معلوم بوده. این بود از بررسی نقاشی‌های خیلی معروف و عجیب غریبی که امروز براتون آورده بودم. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشین. این چیزا رو نمیدونستین، خیلی خوشحالم که این ویدیو رو دیدین و الان این چیزا رو میدونین. حتما نظرتون توی کامنت ها بهم بگین. اگه نقاشی و رمز و رازهای بیشتری در مورد این نقاشی ها میدونین توی کامنت ها بنویسین تا منم ازشون با خبر بشم. مرسی از اینکه همراه من بودین. رمزتاز رو سابسکرایب کنین تا از ویدیوهای جدیدم با خبر بشین. خدافظ.